سلام دوستا، خوش آمدین به چینل آدینه. امروز میخوایم طرز تهیه یک آش وطنی و افغانی خود ما را براتان نشان بدم. مواد ضروری ما برای فعلا قسمی که میبینین 1.5 دانه پیاز ریزه شده، 2.5 دانه رومی ریزه شده، 3 دندانه سیر، 1 کاسه خورده از لوبیا و نخوده که قبلا جوش دادیم، نعنا و مساله دیگ. 1.5 ملعقه روغن ما قبلا در دیگ انداختیم. پیاز ما را بالاش میندازیم تا رنگش تغییر کنه. او وقت سیر خود رنده میکنیم. دوستا چینل آدینه را سبسکرایب کنین و زنگ فشار بتین تا از ویدیو جدید ما با خبر شوین. حال رومی ما را اضافه میکنیم. یک قاشق چایخوری نمک و 1 قاشق چایخوری مرچ سرخ اضافه میکنیم. دوستا قبل از اینکه سیر و دیگه مواد بالاش بندازیم، از قرمه که فعلا تیار شده یک کمی بر بعدن جدا میکنیم و بعدن باز خود دیدین که برای چی استفاده خود شد. حال سیر و نیم قاشق چایخوری تخم گشنیز اضافه میکنیم. خود ما را مندازیم و کمی آب هم بالاش مندازیم تا لوبیا و لعاب هم دیگر را جذب کنه. حال 5 گلاس آب اضافه میکنیم و کمی هم نعنا برای طعمش. بعد از اینکه آب ما جوش کرد، نودل ما را اضافه میکنیم و میگذاریم که پخته شود.
در همین جریان نمکش هم میتونین بچشین و به تب دلتان برابر کنین. ما پخته شده و به کاسه میکشیم. غذای ما قرمه که قبلا جدا کرده بودیم حالا استفاده میکنیم. در بینش به اندازه یک قاشق میندازیم. دوستا چکه به جز نمک ما چیز استفاده نکردیم، بالایش اضافه نکردیم. اما اگر شما در خانه نانای خوش دارین بالایش حتما اضافه کنین، بسیار خوشمزه میه. به این شکل گرد و گرد قرمه را چکه میندازیم. نانای تر میپوشیم. و کمی هم مرچ سیاه بالایش میپوشیم. آش وطنی ما آماده نوش جان است. اگر از ویدیو خوشتان آمد لایک، سبسکرایب و شیر فراموشتان نشه. تا ویدیوی بعدی خداحافظ و نگهدارتان.